خب شاگردان متوجه باشین، برای ما سوال داده. سوال اول میگه مشخصات معادله بیضوی را پیدا کن. برای ما معادلش داده x مربع بر 25 مثبت y مربع بر 9 مساوی به 1. به این شکل یک معادله داده، میگم مشخصاتش پیدا کن. اینا در مرحله اول ما این معادله را ببینیم که این نظر به این معادله که برای ما داده، ما میخوایم بفهمیم که همین موازی به x است یا موازی به y است، یا خود x است یا خود y است. اینا رو دقیق سعی کنید. مخرج x مربع بزرگ است، پس میگیم یا موازی به x است یا خود x است. مخرج x مربع سعی کنید اینجا 25 است، اینجا 9 است، یا موازی به x است یا خود x است. اینا رو چطور بفهمیم؟ خب فهمیدیم خود x موازی به x یا خود x است. چطور بفهمیم که موازی به x است یا خود x است؟ اینا اینجا h و k صفر است، h صفر است، پس میگیم خود محور x است. اینا از ما اگه a مربع را پیدا کنیم، ما شکل عمومیش قبلا دادیم. شکل عمومیش به این شکل داده بودیم: x مربع بر a مربع مساوی به y مربع بر b مربع مساوی به 1. این معادله بیضوی بود که مرکزش در مبدأ کمیت وضعیه، محور محراقیش محور x. اینا a مربع ما مساوی به 25 است، پس از اینجا a مربع مساوی به چند است؟ مساوی به 25 است. اگر از اطراف یک جذر بگیریم، a مساوی به چند بشه؟ a مساوی به 5 بشه، پس قیمت a همجا باشه. اینا را اگر b را پیدا بکنیم، سعی کنیم b مربع ما مساوی به 9 است. b مربع مساوی به چند است؟ مساوی به 9 است. b مربع از اطراف جذر بگیریم، در اینجا b مساوی به چی میشه؟ مساوی به 3 میشه. b مساوی به 3 میشه. یک چیز دیگه هم از پیش مونده که بعد وقت میگفتم شاگردان، اینه را بفهمید. همیشه در بیضوی دقیق سعی کنید. اینه را ما به شکل یک بیضوی داشته باشیم. این فاصله چی است؟ این فاصله a است. این از اینجا تا اینجا c است، از اینجا تا اینجا b است. در بیضوی همیشه a بزرگ از b و c است. همیشه a اگر تنها چی کنیم میگیم a بزرگتر از b و a بزرگتر از چند است؟ بزرگ از c است. پس یک رابطه گرفته میتونیم در بیضوی خیلی فوق العاده کاربرد داره. a مربع مساوی به b مربع مثبت c مربع است. همیشه در بیضوی را فراموش نکنیم. در بیضوی a مربع مساوی به b مربع مثبت c مربع است. شاگردان اینا از اینجا ما a را داریم، b را داریم، میخوایم c را پیدا بکنیم. ما گفتیم a مربع مساوی به b مربع مثبت c مربع. اینا هدف ما پیدا کردن c است. ما میخوایم c را پیدا کنیم. c مربع را خودش میمونیم، a مربع را رو طرف خودش، b مربع رو طرف انتقال بدیم، منفی b مربع میشه. ساده است دیگه معادلات. پس میگیم c مربع مساوی است به a مربع. a را مربع بکنیم، a مربع را اینجا داریم قیمتش 25 منفی b مربع را 9 داریم، منفی 9 مساوی است به c مربع مساوی است به از 25 که 9 برای چند میمونه؟ 16 میمونه اگه اشتباه نکنیم. آفرین. اگر c مربع یا c مربع نمیگیریم، اینا c مربع مساوی به 16. اگر از اطراف یک جذر بگیریم c مساوی به چند میبره؟ c مساوی به 4. a را پیدا کنیم، b را پیدا کنیم، c را پیدا کنیم. اینا رو میبینیم سر مشخصاتش پیدا میکنیم. اگر مشخصاتش پیدا بکنیم دقیق سعی کنیم. ما قبلا داده بودیم اگر ما بخوایم f را پیدا بکنیم چرا میگیم؟ اگر اول رأس‌های عقی را پیدا کنیم، رأس‌های عقی را اگر a را پیدا بکنیم، a را گفته بودیم که ما باز دوباره همین شکل میکشیم این معادله را دقیق متوجه بود. خب شکلش متوجه باشین، اینجا مستقیم از این حالت اول استفاده میکنیم، شکلش جای نیست. یا میکشیم یا که به این شکل اگر ما همین را رسم بکنیم، این محور x محور y، این نقطه a است که a ما سعی کنیم به اندازه چقدر است؟ 5 واحد است. از اینجا تا اینجا این فاصله به اندازه چی است؟ 5 واحد است. این 5. اگر f اینجا بگیم f مساوی به چند برابر 4 واحد. این 4 واحد است از اینجا تا اینجا. و b هم مساوی به چند است؟ مساوی به 3 واحد است. این به شکل. نظر به این اگر ما a را پیدا بکنیم، a را سعی کنیم روی محور x قرار گرفته. x 0 x 0 چی x 5 است، y 0 روی محور x قرار گرفته. x 5 y 0. اگر a زبر را پیدا بکنیم، a زبر به این طرف، a زبر هم روی محور x قرار گرفته، x ش به طرف منفی گرفته، منفی 5 y و 0. اگر b را پیدا بکنیم، رأس‌های غیر حقیقی b را پیدا بکنیم، b را پیدا بکنیم سعی کنیم b ما روی محور y قرار گرفته، b روی محور y قرار گرفته. شاگردان روی محور y که قرار گرفته، سعی کنیم x 0 میشه. هر نقطه‌ای که روی محور y قرار گرفته x 0، هر نقطه‌ای که روی محور x قرار گرفت y 0. پس اینجا میگیم x چند است؟ x 0 است و y به اندازه 3 واحد است. اگر بخوایم b زبر را پیدا بکنیم شاگردان،
اگر بی زبر بخواید پیدا بکنیم، بی زبر در اینجا قرار گرفته. اینا بی زبر که در اینجا قرار گرفت روی محور منفی y قرار گرفت. xش خود صفر است چون روی محور y ش به اندازه منفی 3y است. دیگه میخوایم چی را پیدا بکنیم؟ f و f زبر را پیدا بکنیم. اگر f را پیدا بکنیم شاگردا، f اینجا در اینجا قرار داره. f در اینجا است. از اینجا تا اینجا 4y است. ما قبلا f را پیدا کردیم چی سی را. از اینجا تا اینجا چی بود؟ 4y است. این c هم فاصله محراقی را برای ما نشان میده. c روی محور x قرار گرفته. x صفر و x 4 y صفر. اگر f زبر را پیدا بکنیم، f زبر چون طرف منفیش قرار میگیره، منفی 0 و 4. دیگه چیزی که پیدا میکنیم انال مرکزیت را پیدا میکنیم. اگر انال مرکزیت را پیدا بکنیم، انال مرکزیت گفتیم c بر a است. در بیضوی انال مرکزیت c بر a است. در نتیجه انال مرکزیت مساوی به c را قیمتش داریم. c مساوی به چند است؟ 4 بر a مساوی به 5. پس انال مرکزیت مساوی به چند برآمد؟ مساوی به a برآمد. خب دیگه چیزی که پیدا میکنیم میگم محور محراقی را پیدا کنیم. محور محراقی سعی کنیم محور x است. یعنی محور محراقی محور x است. y مساوی به 0. اگر میگم محور غیر محراقی را پیدا کنیم، x مساوی به 0. یعنی محور غیر محراقی. این بود سوال اول شد. دوباره یک تکرار میکنم. سوال برای ما اینی سوال داده بود x مربع بر 25 مثبت y مربع بر 9 مساوی به 1 مشخصاتش پیدا کنیم. ما قبلا شاگردا شکل عمومیش خواندیم که مالت اول x مربع بر a مربع مثبت همین مساوی نسبت ببخشید مثبت y مربع بر b مربع مساوی به 1 است شاگردا است. این حال از اینجا a مربع مساوی به 25 است. پس a مربع 25 از اطراف جذر بگیریم. خود ما درس الجبر است. a مساوی به چند 5 میبره. b مربع مساوی به 9 است. b مربع مساوی به 9 از اطراف جذر بگیریم. b مساوی به چند میبره؟ c. در بیضوی همیشه اینی گفتیم این معادله را فراموش نمیکنیم. a مربع مساوی به b مربع مثبت c مربع است. از اینجا ما چون a مربع و b مربع را داریم میخوایم c مربع. c مربع را خودش هم خوندیم. a مربع هم خودش دیگه c مربع خودش a مربع را طرف خودش b را طرف انتقال دادیم منفی b مربع شاگرد. c مربع مساوی به a مربع را قیمتش 25 b مربع را 9. ساده بسازیم بالاخره c مساوی به چند 4. اینا اگه خواستیم ما مشخصاتش را پیدا بکنیم، شکلش را رسم کردیم. این شکل بیضوی است که معادلش باشه. اینا a روی محور x قرار گرفته. x 0 x 5 y 0 روی محور a زبر روی محور x طرف منفی قرار گرفته. چرا را منفی میگیریم؟ سعی از مبدا طرف منفی قرار گرفته به خاطر منفی بگیریم. پس x منفی 5 y 0 b را هم تو پیدا کردیم. f را پیدا کردیم. انال مرکزیت محور محراقی محور غیر محراقی. به این شکل ما میتونیم همش چی کنیم پیدا کنیم. این بود درسی سوال اولش. خب سوال دوم است که برای ما سوال میگه مشخصات بیضوی 36 x مربع مثبت 10 y مربع مساوی به 3600 چیکار پیدا کن. با این شکل سوال دادم. 36 x مربع مثبت 100 y مربع مساوی به 3600. اینا میگه مشخصاتش پیدا کن. این معادله شافیاتش برای ما دادم. الان 36 x مربع مثبت 100 y مربع مساوی به 3600 میخوایم شاگردان مشخصاتش پیدا کنیم. اول به خاطر پیدا کردن مشخصاتش ما به شکل معیاری یا شکل استاندارد تبدیل میکنیم. به خاطر تبدیلش اینجا میگیریم اطراف تقسیم چی میکنیم؟ اطراف تقسیم 3600 میکنیم. اطراف تقسیم 3600 بکنیم. 3600 تقسیم 36 بکنی x مربع خودش 3600 تقسیم 36 بکنی 100 میمونه مفرد. مثبت y مربع هم خودش نوشته میکنیم بر 3600 تقسیم 100 بکنید جوابش مساوی به چند میشه؟ 36 میشه. مساوی به 3600 تقسیم 3600 1 به شکل معیاری تبدیل شد. این حال ما از اینجا مشخصاتش پیدا کردن میتونیم. پس میگیم a مربع مساوی به چند است اینجا؟ a مربع مساوی به 100 است. اگر از اطراف جذر بگیریم a مساوی به چند پیدا میشه؟ a مساوی به 5 پیدا میشه. a مربع مساوی به 100 از اطراف جذر بگیریم a مساوی به 5. b مربع رو میخوایم پیدا کنیم. b مربع مساوی به چند است؟ 36. از اطراف جذر بگیریم b مساوی به چند میشه؟ 36 جذرش 6. خب ببخشید اینجا اشتباه شده. a مربع مساوی به 100 از اطراف جذر بگیریم جذر 100 چند است؟ 10 است. b مربع مساوی به 36 جذرش مساوی به چند است؟ 6 است. اینا ما سی هم ضرورت داریم. اگر سی را پیدا بکنیم سی مساوی به a مربع منفی b مربع است دیگه. a مربع ما اینجا مستقیم گرفتیم که اصلا شکل عمومیش ما به این شکل دادیم a مساوی به b مربع مثبت c مربع. قیمتاش هم میمونیم. در نتیجه c مربع مساوی به قیمت a مربع چند داریم؟ 100 منفی b مربع را چند داریم؟ 36. در نتیجه c مربع مساوی به از 100 که 36 برد عملی تفریق از مساوی به چند میمونه؟
64 میمونه به نظر من اشتباه نکنم 64 میمونه. اینا از اطراف جذر میگیریم. از اطراف جذر بگیریم سی مساوی به چند پیدا میشه؟ سی مساوی به 8. جذر 64 مساوی به 8. اینا ما ای را داریم که مساوی به 10 است، بی را داریم مساوی به 6 است، سی را هم داریم مساوی به 8 است. ما میتونیم همه مشخصاتش پیدا کنیم. ما ای را پیدا میکنیم، ای و ای زبر میتونیم به این شکل هم نشان بدیم. ای و ای زبر گفتیم اگر ایش سگو ای کام صفر باز ای زبرش ای منفی ای کام صفر. پس اگر همزمان یک جای بگیریم به این شکل گرفته میتونیم مثبت منفی ای کام صفر، به خاطر که روی محور وای قرار گرفت، روی محور ایکس قرار گرفته. پس یا نوشته کردن میتونیم ای ما مثبت منفی را خودش نوشته میکنیم، ای را چند پیدا کنیم؟ ای را 10 پیدا کردیم. 10 کام صفر به این شکل میتونیم نشان بدیم. شکل اولی است. اگر بی و بی زبر پیدا بکنیم شاگردان، بی و بی زبر پیدا بکنیم، مختصات رسم‌های غیر حقیقی بی و بی زبر پیدا بکنیم، روی محور وای قرار گرفته، روی محور وای قرار گرفته، ایکس صفر است اما بر روی محور وای به اندازه مثبت منفی بی وای، مثبتش طرف بالا منفیش طرف پایین، بخاطر همزمان در یک جای گرفتیم. پس از چه گرفته میتونیم صفر کام مثبت منفی بی، مثبت منفی را خودش نوشته میکنیم بی را اینجا داریم مساوی به چند است؟ مساوی به 6 است. به شکل اگر دیگه f و f زبر پیدا بکنیم، f و f زبر پیدا بکنیم، دقیق سعی کنیم روی محور x قرار میگیره. پس روی محور x به اندازه سی وای فاصله داره، روی محور y صفر است، روی محور x قرار گرفت و y صفر میشه. در نتیجه f و f زبر مساوی به سی را چند پیدا کردیم؟ مثبت منفی خودش سی را 8 پیدا کردیم. 8 کام چند؟ کام صفر. به این شکل پیدا میکنیم. اگر عمل مرکزیت را پیدا کنیم، عمل مرکزیت مساوی به سی بر چی است؟ سی بر ای است. سی را چند داریم؟ سی را 8 داریم. ای را چند داریم؟ ای را 10 داریم. 8 بر 10 مساوی به چند؟ 4 بر 5 میشه. همون میشه. یا اگر مستقیم امر به شکل کسر اشار تبدیل کنیم، 8 تقسیم 10 0.8 به این شکل هم گرفته میتونیم. دیگر محور محراقیش هم معادل محور محراقیش y مساوی به 0، محور غیر محراقیش x مساوی به 0. اگر خواست دیگه مشخصاتش به این شکل پیدا میکنیم. این بود درسی که بخش اول بیضوی که محور محراقیش محور x و در مبدای کمیات وضعیت چیشان قرار گرفته باشه، در مبدای کمیات وضعیت قرار گرفته باشه. خب شاگردای عزیز، درس دوم ما میخوایم فعلا درس قبلی ما خواندیم گفتیم معادله و مشخصات بیضوی که مرکزش در مبدای کمیات وضعیت محور محراقیش محور x باشه. ما خواندیم مشخصاتش پیدا کردیم. معادلش x مربع بر a مربع مثبت y مربع بر b مربع مساوی به 1 بود. میگفتیم اگر مخرج x بزرگ باشه موازی یا خود x است، اگر مخرج y بزرگ باشه خود y یا موازی به y است. مشخصات چه پیدا کردیم؟ a را پیدا کردیم مثبت منفی a کام صفر، b را پیدا کردیم صفر مثبت منفی چی؟ منفی b محراقه پیدا کردیم f و f زبر گفتیم مثبت منفی c کام صفر به شکل مرکزیت پیدا کردیم که c بر a بود. به این شکل مشخصاتش پیدا کردیم. اینا امروز درس امروز ما معادله و مشخصات بیضوی است که محور محراقیش موازی به x و مرکزش یک نقطه کیفی باشه. محور محراقیش موازی به x، محور محراقی موازی به x، موازی به x دیگه مرکزش نقطه کیفی، نقطه کیفی باشه. خب الان ما میخوایم مشخصات معادله بیضوی که محور محراقیش موازی به x و مرکزش یک نقطه کیفی باشه. مثلا به این شکل ما یک بیضوی داریم، دقیق متوجه باشیم. به این شکل یک بیضوی داریم. خب ما چون همینطور رسم میکنیم بیضوی فرض میکنیم شاگردا دیگه. اینه به این شکل ما یک بیضوی داریم. خب ما فرض میکنیم خود چیزی که فرضی شد دیگه این همینقدر چیز میشه که یک بیضوی باشه. این محور x است، این محور y است، این محور x است. این مرکز بیضوی در اینجا است، محور محراقیش هم اینه است، محور محراقیش ای است. متوجه باش محور محراقی بیضوی ای است، محور غیر محراقیش هم
این باشه. اینا در اینجا سعی کنم مرکزش یک نقطه کیفی اختیاری. نقطه کیفی گفتیم مثلا روی محور x به اندازه h y، روی محور y به اندازه چی k y. اینا مرکزش یک نقطه کیفی در اینجا شد که اگر با اون نشان بدیم مرکزش یک نقطه کیفی و محور محراقیش هم موازی به x است. این راس حقیقیش a، این هم راس غیر حقیقی، این هم راس حقیقیش است که به a زبر، راس غیر حقیقی b، راس غیر حقیقی دیگه هم به b زبر نشان میده. محراق یک f داریم و دیگه چی داریم؟ f زبر داریم. اینا رو میخوایم مشخصات را پیدا بکنیم. مشخصات بیضوی که محور محراقیش محور x و یک مرکزش در یک نقطه کیفی باشه. مشخصاتش اگر پیدا بکنیم دقیق متوجه باشین. اول ما مدلش را پیدا میکنیم. اگر بخوایم مدلش را پیدا بکنیم، مدلش x منفی h کل مربع بر a مربع مثبت y منفی k کل مربع بر چی؟ بر b مربع مساوی به 1. مساوی به چی؟ مساوی به 1. این مدل بیضوی است که مرکزش یک نقطه کیفی h و k و محور محراقیش موازی به x باشد. چی تو مشخص میکنیم که موازی به x است، موازی به y است. اگر مخرج x بزرگ باشه بگو موازی به x است. اگر مخرج y بزرگ باشه بگو موازی به y است. اینا ما مشخصاتش پیدا میکنیم. ما اگر بخوایم راس حقیقی را a را پیدا بکنیم، راس حقیقی را پیدا بکنیم متوجه باشیم. یا اول اگر مرکز از مرکز شروع میکنیم، مرکز را پیدا بکنیم. مرکزش سعی کو روی محور x به اندازه h y آمده، روی محور x h به اندازه روی محور y به اندازه k. پس مرکزش میگیم h و k. اگر راس حقیقی را پیدا بکنیم a را پیدا بکنیم. اگر بخوایم شاگردان راس حقیقی را پیدا بکنیم، اینا رو دقیق سعی کو از اینجا تا اینجا ما گفتیم h است، از اینجا تا اینجا h است. اینا این فاصله رو ما قبلا در محراق معرفی کردیم. این فاصله چی است؟ این فاصله a است. از مرکز تا راس تا نقطه‌ای که روی محور بیضوی قطع میکنه به a. اینا ما تا اینجا h داریم، اما ما میخوایم این فاصله اینجا این نقطه را پیدا بکنیم. این نقطه را این را میخوایم پیدا بکنیم. اگر از اینجا تا h داریم، این طرف هم چی داریم؟ a y داریم. اگر از مرکز تا اینجا را بخوایم جمع بکنیم، پس میگیم h جمع a، h جمع a. این فاصله چی میشه؟ h جمع a. پس محور روی محور x به اندازه h جمع a. دوباره میگم تکرار میکنم. سعی کن تا اینجا به اندازه h واحد داریم. ما این مرکز است، نمیخوایم ما این اینجا راس حقیقی را پیدا میکنیم. خود تا اینجا داریم. فرضاً اگر تا اینجا 5 باشه، از این طرف هم 2 باشه، اگر تو 5 جمع 2 بکنید در این نقطه میرسیم. مساوی به 7 میشه. اینا روی محور y به اندازه k y این در اینجا. اگر از اینجا ما حرکت کنیم بیایم که بخوایم پیدا بکنیم روی محور y در کدام نقطه قطع کرده؟ روی k. y تغییر نکرده. در هر نقطه k ثابت است. اگه به این شکل اگر حرکت کنیم، موازی به x حرکت کنیم k ثابت است. در اینجا هم k است، در اینجا هم k است، در اینجا هم k است. اما به این شکل حرکت کنیم باز سعی کنیم به اندازه a y اضافه میشه. اگر راس حقیقی a زبر دیگه پیدا بکنیم دقیق متوجه باشین. اینا a زبر ما در اینجا قرار داره. ما تا اینجا h داریم، ما نمیخوایم اون را پیدا بکنیم. اینا میخوایم این را پیدا بکنیم. این نقطه را پیدا بکنیم a زبر. اگر این نقطه را تو میخوای تا اینجا میفهمی، تو این از h بگی به اندازه a y کم بکنی. به اندازه a y کم بکنی در اینجا میرسی. پس اینجا میگیم h منفی a کاما k. به این شکل h منفی a کاما k. سعی کن اگر فرضاً از اینجا تا اینجا تو 10 واحد داری، اما اینجا 5. تو 5 جمع از 10 که 5 کم بکنی در اینجا پس میاد به خاطر منفی. اینجا مثبت میگیریم چون رو طرف. اینا سعی کن y ثابت است. در اینجا هم k. اگر از اینجا تو حرکت بکنی هم k است. از اینجا حرکت کنی k ثابت است. حالا میخوایم b را پیدا بکنیم. راسهای غیر حقیقی را b را اول پیدا بکنیم. متوجه باشین شاگردان. b را پیدا بکنیم. b را سعی کن اینا b ما در اینجا قرار داره. اگر h ما ببینیم از اینجا حرکت کنیم روی محور x هم که مستقیم بیایم سعی کن h ثابت است. h تغییر نمیکنه. پس میگیم h ثابت است. اینا رو کار میبینیم روی محور y میبینیم. روی محور y تا اینجا k است، اما این قدر میگم بالا رفته. به این شکل بالا رفته. ما این نقطه را نمیخوایم پیدا کنیم، این نقطه را میخوایم پیدا کنیم. اینا تا اینجا خوب k داریم. اگر بخوایم در این نقطه بریم این فاصله را b گفتیم. پس میگیم k جمع b. میخوایم در اون نقطه برسیم. k جمع b به این شکل. b را سعی کن تکرار میکنم. روی محور x ثابت است، اما بالا میره k جمع b. و اگر دیگه بخوایم بی زبر پیدا بکنیم، این را میخوایم پیدا بکنیم بی زبر این نقطه. خب این چیز خود ثابت است در هر حالت. پس h ثابت است در اینجا. h ثابت است کامل k. اینا تا این نقطه را ما k گفتیم، ما نمیخوایم اینجا را پیدا کنیم. این نقطه را میخوایم. پس میگیم از k را کم میکنیم دیگه. میگیم k منفی چی؟ منفی b. k منفی b به این شکل. اگر بخوایم محراق ها را پیدا کنیم، f را پیدا کنیم، محراق را پیدا کنیم.
محراق متوجه باشین این ایفا پیدا میکنیم. اگر ایفا پیدا کنیم سعی کنیم این در اینجا قرار داره. اگر اول ما روی محور x را پیدا کنیم، روی محور x تایج را h گفتیم، اما میخوایم این تایج را پیدا بکنیم چون محراق ما در اینجا. پس h جمع این فاصله را گفتیم c واید، h جمع c. پس میگیم h جمع c کاما k. به این شکل اگر ما تعلیل بکنیم خیلی راحت میشه. اگر میخوانید یاد کنیم دو روز بعد فراموش میشه. این حال f زبر میخوایم پیدا کنیم. f زبر از چی که نوشته کردیم f زبر این در اینجا قرار داره. تا اینجا h داریم c را کم بکنیم در اینجا میایم دیگه. پس میگیم f زبر چی است؟ f زبر h منفی c کاما k. به این شکل f زبر را پیدا میکنیم. دیگه انال مرکزیت همون گپ است. انال مرکزیت همیشه c بر a است در هر حالت. انال مرکزیت c بر a است. این انال مرکزیت اگر محور محراقی را پیدا کنیم، محور محراقی این محور محراقی است که موازی به x است. این ای است k. این محور محراقی ما کسی که ثابت است. پس میگیم y مساوی به چی؟ y مساوی به k محور محراقی است. اگر محور غیر محراقی هم از ما سوال کرده میتونه. محور غیر محراقی، محور غیر محراقی را پیدا بکنیم. محور غیر محراقی را اگر پیدا بکنیم، محور غیر محراقی نه است. h x مساوی به چی؟ x مساوی به h. اینو به شکل پیدا میکنیم. دیگه دولت باید میگفتم دیگه دو تا مجانب داره. مجانب داره. یک مجانب در اینجا، یک مجانب هم چیست در اینجا. اگر بخوایم مجانبش را پیدا بکنیم، مجانبش x مساوی به از مرکز مقایسه میکنیم. x مساوی به h مثبت منفی a بر e. این معادل مجانب است. معادل مجانبش x مساوی به h مثبت منفی a بر e. یک در مثبت میگیریم به خاطر اینکه از h نتایج را میخوایم پیدا کنیم مثبت و یک در منفی میگیریم به این طرف. اینو به این شکل مشخصاتش را پیدا میکنیم. دیگه فکر نکنم از اینکه در مونده شد. این معادله و مشخصات بیضاویه که محور محراقیش موازی به x مرکزش در یک نقطه کیفی باشه. به این شکل پیدا میکنیم. گوره شما بگیرید یک سوال هم کار میکنیم باز پیش میریم. خب سوال سعی کنیم. برای ما سوال داده. سوال اول مشخصات بیضاوی را پیدا کن. میگه که خب سوال اول متوجه باشین. برای ما میگم مشخصات بیضاوی را پیدا کن که معادلش اینی باشه. معادلش برای ما دقیق متوجه باشین. x منفی 2 کل مربع بر 36 مثبت y مثبت 4 کل مربع بر 9. اینه به شکل سوال دارم. مساوی به چند؟ مساوی به 1. سوال برای ما داده میگه x منفی 2 کل مربع بر 36 مثبت y مثبت 4 کل مربع بر 9 مساوی به 1. مشخصاتش پیدا کن. این اول از همه اولتر ما میخوایم بفهمیم که پیش از اینکه سوال حل کنیم اول بفهمیم که فهمیدیم خو h و k داره موازی به x یا موازی به y. اگر h و k نداشت تنها x مربع و y مربع بود بگو یا خود x است یا خود y است. اگر زمانی که h و k مثلا 4 و 2 h و k اگر به این شکل داشت چطور بفهمیم که موازی خو فهمیدیم از در مرحله اول که یا موازی به x است یا موازی به y است. خود محور x و y نیست. اینا چطور بفهمیم که موازی به x است یا موازی به y است. از اینجا میفهمیم که مخرج هر کدومش بزرگ باشه موازی به ما است. اگه x مربع x مخرج 36 و y مخرج 9 36 بزرگتر از 9 است. پس میگیم موازی به x است. اینا اگه ما a مربع را پیدا کنیم اول a مربع مساوی به چند است؟ a مربع مساوی به 36 است. اگر از اینجا تنها a را پیدا کنیم از اطراف جذر میگیریم a مساوی به چند میشه؟ 36 جذرش 6 میشه. به این شکل a را پیدا میکنیم. b مربع مساوی به 9 است. b مربع مساوی به چند است؟ مساوی به 9 است. از اطراف جذر میگیریم چون میخوایم b را پیدا کنیم. b مساوی به چند؟ b مساوی به 3. a و b را پیدا کردیم. c را میریم پیدا میکنیم. c را اگر پیدا بکنیم c مربع مساوی است به a مربع منفی b مربع است. در نتیجه
سی مربع مساوی به 36 از منفی بی مربع ای مربع ما چند است؟ 36 منفی بی مربع. بی مربع چند است؟ بی مربع 9 است. از اینجا ساده بسازیم. سی مربع مساوی است به از 36 9 را کم میکنیم. از 16 که 9 را کم بکنیم 7 17 میمونه. به نظر من اشتباه نکنیم 17 میمونه. از 36 9 را کم کنیم 36 یکی دقیقه بتیم 16. از 16 که 9 را کم بکنیم 6 میمونه. 16 منفی 9 6 اینجا چی میمونه؟ 2 26 میمونه. از 36 که 9 را کم بکنیم 26 میمونه. کلام اشتباه شد. خب سی مربع مساوی به ای مربع منفی بی مربع گفتیم. سی مربع خودش ای مربع را قیمتش 36 ماندیم، بی مربع را 9 ماندیم. این حال سی مربع مساوی است از 36 منفی 9 27 میشه. 36 منفی 9 27. از اطراف که جذر بگیریم سی مساوی به چند میشه؟ سی مساوی به جذر 27 میشه. سی مساوی به جذر 27 میشه. الان دیگه اگر ما مرکز پیدا بکنیم، مرکز مشخصات h مساوی به چند است؟ مشخصات مرکز پیدا بکنیم h مساوی به 2 است. خلاف علامه میگیریم. سعی کنید x منفی 2 است مثبت 2 گرفتیم. اگر x مثبت نبود باز منفی میگرفتیم. این قیمت x است. اگر قیمت k را پیدا بکنیم k مساوی به سعی کنید مثبت است منفی خلاف علامه میشه گرفته میشه k مساوی به منفی 4. الان بریم مشخصاتش پیدا میکنیم. اگر a را پیدا بکنیم دقیق سعی کنیم اول مرکز را پیدا بکنیم. مرکز با اون نشان بدیم. مرکز گفتیم h و k xش h y ش k مرکز h k h چند است؟ 2 است. k چند است؟ منفی 4 است. پس مرکز 2 منفی 4. فراموش نکنیم در جایی که از ما سوال بکنه یا در کنکور یا در هر جای فقط یک نقطه میگه مرکز پیدا که یا محراق حقیقی را پیدا مختصات محراق حقیقی غیر حقیقی یا مثلا به این شکل میخواد. از ما زیاد چیز نمیخواد. ما در این سوال میتونیم 6 7 جواب همزمان پیدا کنیم. مرکزی است. اگر مختصات چی را پیدا کنیم؟ رأس‌های حقیقی را و a نشان بدیم. ما گفتیم h مثبت a کاما k قبلا در شکل عمومی را گفتیم. پس a چون a زبر هم همیشه میگیریم هردش همزمان میگیریم مثبت منفی میگیریم. a مساوی است به a و a زبر a کاما a زبر قیمتاش میمونیم. h داریم. h چند است؟ 2 است. h 2 است. 2 مثبت منفی a چند است؟ a 6 است. مثبت منفی 6 کاما چند؟ k چند است؟ k را پیدا کردیم. k مساوی به منفی 4 است. k هم قیمتش منفی 4 است. وضع میکنیم. اینا اگر خواست تو ساده بساز یک دفعه بگی 2 جمع چند؟ 2 جمع 6 8 تو 4 بگی یک دفعه اینجا در جمع نوشته بکنیم. یک دفعه اگر مثبت بگیریم 2 جمع 8 منفی 4 ثابت است تغییر نمیکنه. یک دفعه دیگه منفیش بگی از 6 که 2 را کم بکنیم منفیش منفی 4 کاما منفی 4. به این شکل میتونه پیدا کنیم. خب جمع تفریقات یاد داریم. اگر رأس‌های غیر حقیقی را به بی و بی زبر نشان میدیم. رأس‌های حقیقی را به بی و بی زبر روی محور چی؟ چون h ثابت بود در این حالت ما خوانده بودیم. h ثابت است کاما k مثبت b در نتیجه قیمتاش میمونیم. میگیم بی و بی زبر اگر جدا میتونستیم پیدا کنیم. بی و بی زبر h ثابت است. h چند داره؟ h 2 است. کاما k هم قیمتش داریم. k منفی 4 است. k مساوی به چند است؟ منفی 4 است. مثبت منفی b را قیمتش داریم پیدا کردیم. b چند است؟ 3 است. مثبت منفی 3. بس خواست تو را ساده بساز. یک دفعه مثبت بساز یک دفعه منفی. اگر محراق‌ها را پیدا بکنیم f و f زبر را پیدا بکنیم. f و f زبر هم چون موازی به محور محراقیش موازی به x که باشه h باز تغییر میکنه. k ثابت است. k h مثبت منفی c کاما k ما اینو جدا گرفتیم در شکل عمومی. در نتیجه میگیم f زبر h چند است؟ قیمتش میمونیم 2 است. مثبت منفی c را چند پیدا کرده بودیم؟ مثبت منفی جذر 27 کاما k را چند داریم؟ k را قیمتش منفی 4 داریم. k را قیمتش منفی 4 به این شکل پیدا میکنیم. اگر بخوایم انول مرکزیت را پیدا بکنیم دیگه انول مرکزیت مساوی به c بر a است. c بر چی است؟ a. c را قیمتش داریم جذر 27 بر a چند است؟ a 6 است. بر جذر 27 بر 6. اگر از اینم ساده تر نوشته کنیم انول مرکزیت مساوی به 27 را گرفته میتونیم 9 ضرب 3 بر چند؟ بر 6. جذر 9 3 جذر 9 3 که 6 اختصار شود 2 میمونه. جذر 3 بر چند؟ جذر 3 بر 2. انول مرکزیت را به شکل پیدا میکنیم. دیگه معادله موجه را پیدا کنیم. معادله موجه را گفتیم x مساوی است بر h مثبت منفی a بر e. معادله موجه
x مساوی به h مثبت منفی a بر e. چه داریم؟ h چند است؟ 2 است. مثبت منفی a را 6 داریم بر e را چند داریم؟ اون رو پیدا کنیم. جذر 3 بر چند؟ 2. در نتیجه 2 مثبت منفی طرفین وسطین دور با دور نزدیک 12 بر چند؟ جذر 3. باز اگه خواست توی ساده ساختم میتونم همین مرکز. محور محراقیش y مساوی به چی بود؟ y مساوی به k بود. محور محراقیش y مساوی به k. در نتیجه نوشته کردم میتونیم y مساوی به k. k را چند داریم؟ y مساوی به k. k را پیدا کردیم k منفی 4. محور غیر محراقیش x مساوی به h. h چند داریم؟ در نتیجه x مساوی به 2. به این شکل پیدا میکنیم. سوال دادم دوباره تکرار میکنیم. برای ما سوال داد x منفی 2 کل مربع بر 36 مثبت y مثبت 4 کل مربع بر 9 مساوی به 1. برای ما گفت مشخصاتش پیدا کن. ما چون چند سوال گفتم میتونیم 1 2 3 4 5 6 7 8 دونه سوال حل کردیم در یک مشخصاتش. در کنکور یا جای اساس سوال کنه یا عدد مرکزی تا میخواد یا رسای غیر حقیقی را میخواد یا رسای حقیقی را یا محراق میخواد یا معادله موجهه که این چیزا را میخواد. اما یاد بگیریم خوبه. به این شکل سوال داده بود گفتم مشخصاتش پیدا کن. مشخصاتش پیدا کنیم. چون محور محراقی ما بازم تکرار میکنم محور محراقی محور x موازی به محور x به خاطر که مخرج x بزرگ است. این نکته را فراموش نکنید. اگر مخرج x صفر بزرگ باشه محور محراقی موازی به x. اگر مخرج y بزرگ باشه محور محراقی موازی به y. پس a را a مربع مساوی به 36 a مساوی به چند 6. به این شکل b مربع را پیدا کردیم c را h و k بالاخره مشخصات چی کردیم پیدا کردیم. و این بود درسی که مربوط درس امروز ما بخش مرکزش که در یک نقطه اختیاری و محور محراقیش موازی به محور چی باشه؟ موازی به محور x باشه.